این شهر اولیه در هزاره چهارم پیش از میلاد دارای نقشه‌ای شهرسازی بود که قسمت‌های اداری و قسمت‌های مسکونی و کارگاهی رو از هم جدا بود. شهرنشینی یا آغاز تمدن دومین انقلاب بزرگ در فرهنگ بشری است و شهر شوش در زمره آن مراکز باستانی است که ساکنانش اولین قدمها را برای رسیدن به شهرنشینی برداشتند. به نظر من سرزمین شوش خواستگاه و محل پیدایش پدیده زفرهان بوده که او انقلاب شهرنشینی میاد، در حالی که بخش‌های از جهان در دوران پیش از تاریخ سرمی بود، برای اولین بار ایرانی‌ها وارد عرصه تاریخ شدند و همزمان با سومری‌ها زندگی شهرنشینی را بنیان نهادند. آغاز شهرنشینی با پیدایش حکومت مقتدر تاریخ بود. سرزمین ایران شامل انشان یا همون پارس امروزی و شوش یا جامعه بشری را به طور بی‌سابقه دستخوش تحولات عظیم بود، حاصل انقلاب شهرنشینی در شوش جمهوری بین‌النهرین بود. همچون نوآوری در معماری، شکل‌گیری علم هندسه و ذوق فلسفه، اختراع چرخ، و حتی سنت اسباب بازی، و بالاخره تولید انبوه ظروف سفالی. نیاز به ثبت و ضبط اطلاعات مربوط به این معاملات شدت بیشتری دارد و این نیاز نهایتا به تحول خط ایجاد
تحول خط یا نگارش مرز میان تاریخ و پیش از تاریخ به حساب میآید و بدین ترتیب انسان وارد دوران تاریخی شد. این پیشرفت‌های عظیم در تمدن بشری باعث شد تا در قرن 13 پیش از میلاد ایران در زمان مقتدرترین پادشاه خود یعنی اون تاشناپیشا به اوج شکوفایی اقتصادی و فرهنگی برسد. در متون تاریخی این پادشاه پایه‌گذار شهر مقدسی در کرانه‌ی رود دز معرفی شده است. شهر اونتاش که در زبان محلی آن را چوازبیل می‌خواند. ایرانیان در زمینه ریشه‌گری اجسام عجیب نیز به پیشرفت‌های چشمگیری نائل شده بودند. تمیز 1750 کیلوگرمی همسر پادشاه یونان ناپیراسو که حتی در مصر و بابل نظیر نداشته احتمالاً قبل از سفر ایندک چنین حالتی داشته است. تمدن ایران و مانند هر تمدن دیگری اوج گرفت و سپس افول کرد. زمین کاری زمانی وارد آمد که در حوالی سال 650 پیش از میلاد آشور بادگان پادشاه آشور به شهر شوش و دیگر شهرهای ایران حمله کرد. آشوریان هم اندکی بعد مورد هجوم نیروهای جوان و توانمند مادی قرار گرفتند و زمینه برای ایجاد یک امپراتوری عظیم جهانی فراهم شد که امپراتوری هخامنشی نام گرفت. مدبرترین پادشاه هخامنشی داریوش بزرگ بود که امپراتوری پارس را به اوج خود رساند. همون بود که امور مهندسی عظیمی را بنیان نهاد، مانند ایجاد شبه همدندی ترکیه سوئز با این هدف که به قولمه دریای نیل به دریای پارس پیوند داد. از طرف دیگر شاهراهی به طول 2600 کیلومتر ایجاد شد تا قلب امپراتوری را به دریای مدیترانه متصل سازد و در آن چاپارهای کنترو امر رساندن اخبار و نامه‌ها را به عهده می‌گیرد. هخامنشیان نظام مالیاتی را سروسامان دادند و برای تسهیل مبادلات تجاری مقیاس وزن و واحد پول را وضع کردند و به صورت استاندارد امپراتوری هخامنشیان در بسیاری موارد نقش بسزایی در حفظ و توسعه میراث فرهنگی غنی خاور نزدیک و انتقال ثمره چندین قرن دانش و فناوری به تمدن یونان و روم ایفا کرده است. اهمیت این مسئله تا اینجاست که هگل در فلسفه تاریخ خود از ایران فرهنگ هخامنشی در افق آغاز تاریخ جهان یاد کرده است. ایرانیان نخستین ملتی هستند که واژه قانون را که در فارسی باستان به آن داتن گفتند و واژه دیتا در انگلیسی و دار در فارسی از آن گرفته شده به کار بردند، به طوری که افلاطون در رساله هفتم خود از داریوش به عنوان پادشاه قانونگذار یاد کرده است. شاید باور کردنی نباشد ولی این مابیوس حاوی طلاقنامه است در مصر و این هم برابر لحن خانه که هر دو به دوران داریوش کبیر تعلق دارد.
بعد از دیدن این ویدیو 10 دقیقه که یهویی شد توسط خانم زنگی عزیز خوب که بیاییم ببینید بچه ها، همین که داشتم ویدیو رو داشتم میگرفتم اصلا بغض کرده بودم، اشکم بشون و یه حس خیلی عمیق، یه افتخار بسیار زیادی از این که توی شهر به دنیا آمدم و نمیدونم، یه چیزی که فقط یادم اومد اینه که توی ذهنم وقتی تصاویر دیدم این که هیچ کی هر جای به دنیا آمده بی هدف بی حکمت نمید، یه جوری هممون یه رسالتی به دنیا دیدم و بی حکمت نیست. من توی این شهر به دنیا آمدم و علاقه قلبی من از بچگی ماجراجویی و سفر کردن و سفر به دور دنیا است که الانم این ویدیو هم قسمتی از عمل به در واقع اون الهام من بوده که بیام اینو با شما به اشتراک بذارم با تمام مردم دنیا. و عاشقتونم، هر کی هر جایی هست بهترین باشه.
آنباکسینگ کردیم قبل از ویدیو. چی خریدم؟ سفالینه منقوش برگرفته از ناقوشی پیش از تاریخ ایران، 3400 سال قبل از میلاد. چون گفت بهترین و زیباترینش رو خریدیم. میچسب واسه لته و سه تا جای کلیدی بسیار خوشگل. خب یه چیز دیگه هم گرفتم، خط میخی حالا این وریه نوشته ایران. چطوره؟ حالی